سلام به مخاطبای عزیزم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. بریم ویدیوهای امشب رو ببینیم. ویدیوی اول از یک راننده پیک اندونزیایی هستش. این آقا توی پیجش معمولا از کارهایی که انجام میده و غذاهایی که میبره برای مردم فیلم میگیره و توی کانالش کلا در رابطه با کار اسنپش هستش. ولی اخیراً یه ویدیویی آپلود کرده که متفاوته از ویدیوهای دیگه‌اش. اون زمانی که داشته توی یک مسیر جنگلی میرفته، توی یک مکان دورافتاده برای تحویل غذا، یه اتفاق ترسناک رو ثبت دوربینش میکنه ناخواسته. ببینید. اگر با دقت نگاه کنید، یه نفر بی حرکت وسط جاده ایستاده و کلا سر تا سر بدنش انگار یک پوشش سفیدی داره. اون شخص متوجه میشه که این چیه و ریسک نمیکنه و به غریزش اعتماد میکنه و از اونجا فرار میکنه. توی اندونزی زن سفیدپوش یه افسانه هستش و از اون دست موجودات ماوراییه که هیچکس دوست نداره ببینش. بعد از غروب خورشید و سیاه شدن آسمون، همه چیز توی یک محله توی حومه شهر ساکت شد. توی یکی از این خونه‌ها زنی به نام مستعار ACKC زندگی میکنه. اون یه دوربین امنیتی نصب کرده تا خیابون خودش رو زیر نظر داشته باشه. اما اخیراً توی دوربینش یه چیزی ثبت شده که اونو غافلگیر کرده. ببینید. دوربین یه شبح رنگ پریده رو در حال عبور از خیابون درست مقابل خونش ثبت کرده. اون به آرامی به سمت چپ متمایل میشه و تقریبا شفاف به نظر میرسه. واضحه که شبیه یه آدم زنده نیست. بدنش به طرز غیر طبیعی سفید و مبهمه. بیشتر شبیه یک شبحه تا چیزی شبیه به انسان. خوشبختانه کیسی این اولین و آخرین باری بوده که براش این شخصیت ظاهر شده و محض احتیاط شبا در خونش رو قفل میکنه. مایکل تیزیر و همسرش یه خونه قدیمی در لوئیزیانا خریداری کردن. این خونه برمیگرده به تاریخ 1896. از بیرون یه خونه تاریخی و آروم و قدیمی به نظر میرسه. توی هفته اول اسباب کشی انگار یه چیزی درست نبوده. تقریبا هر شب اون صدای حرکتی توی طبقه بالا میشنیده. صدای قدم‌های سنگین، قدم‌های آهسته و گاهی صدای کسی که بالای پله‌ها میسته. در ابتدا اون سعی میکنه اونو توجیه کنه. خونه‌های قدیمی معمولاً اینجور صداها توش زیاد میاد و اون فکر میکنه رطوبت باعث ایجاد صداهای عجیب و غریب شده. اما صداها مدام تکرار میشن. همون قدم‌ها، همون صدای پا. بعد از چند شب بیخوابی مایکل تصمیم میگیره حدس زدن رو کنار بذاره. یه شب تلفنش رو برمیداره، برای بررسی به طبقه بالا میره. این چیزیه که اون ثبت کرده. Alright. I can't believe I'm doing this right now. But something's making noise up here. I'm gonna go check it out again. I'm trying. Oh shit. Okay. Yeah, it's alright. Alright. It's just a room, right? Okay. Alright guys, moment of truth. Jesus Christ. Okay. Not crazy about this. Let me get some light. Right? Ooh. Okay. I'm gonna shut this door in case the cat. اگر با دقت به اون درگاه نگاه کنید، انگار یه چیزی نمایان میشه
و اون چیز نباید اونجا باشه. برخی از بیننده ها میگن که این میتونه یه شبح تمام عیار باشه. با توجه به اینکه قدمت این خونه به اواخر دهه 1800 میلادی برمیگرده، خیلی هم میگن شاید این خونه شاهد مرگ‌های زیادی بین دیوارهای خودش بوده. اگر این درست باشه، هر چیزی که اونجا کمین کرده حتما زمانی اونجا زندگی میکرده و ممکنه ندونه که زمان گذشته. برخی میگن که ارواح کارهای روزمره رو تکرار میکنن، در مسیرهای آشنا قدم میزنن و در جایی که قبلا ایستاده بودن میایستن. حالا به نظر شما این ترفند نور و سایه است یا چیزی واقعا توی طبقه بالا داره زندگی میکنه؟ این ویدیو از یک شخصیه که معتقد خونش جن زده هستش. از سال 2021 اتفاقات ترسناک و غیرقابل توضیحی توی خونش و اطراف خونش شروع به رخ دادن کرده بوده. اون زمانی که توی خونه تنها بوده این اتفاقات پشت سر هم براش میافتاده. برای همین اون توی تیک تاک یک پیج درست میکنه و ویدیوهای خودش رو اونجا آپلود میکنه به امید اینکه کسی بتونه بهش کمک کنه. دوستان ویدیوهای خونه لورن به صورت سریالیه. یه سری از ویدیوها رو مطمئنم خیلی دیدین ولی یه سریاش هم مطمئنم ندیدید چون خودم توی کانال نذاشتم، اما الان پشت سر همه. بریم ببینیم. Luna, come on. اتفاقاتی از این دست روز به روز بیشتر رخ میداد و این باعث میشد لورن از اون چی که توی خونش کمی کرده بود بیشتر و بیشتر بترسه. Chilling here, being a kitty cat. Did you do that? اگر با دقت نگاه کرده باشید یهو این بطری که کنارش هست واژگون میشه. حالا اگر با دقت نگاه کنید لورن فاصله داره با بطری و گربه‌ش هم فاصله داره، اما اون بطری میفته. این تنها اتفاق ترسناک خونه لورن نیست. So I'm trying to be as calm as possible with all this stuff that is going on in my house. The books fell from that shelf. Thank you, Turtle. These are the books that fell, which is fine. Ignore my nails. I dyed someone's hair. This was one. The other. This one wouldn't be so bad if what was said on the TV as soon as the books fell. Right after. I'm not sorry, but I can tell you something. 19 minutes, people. Just to be clear, 19 minutes until 6 o'clock. What the Oh my god. بچه نگاه کنید توی باغچه خونه‌شون یه چیزی در حال حرکت روش ضربه میندازم. این وقایع وحشتناک لورن رو مضطرب و نگران کرده و با شروع حضور فیزیکی اون موجود باعث شده که لورن وحشت زده بشه. This is ridiculous. Don't make me think about numbers again. A brave and accurate decision. Yes,
این ویدیوی خونه لورن رو خیلیاتون دیدید که نشسته یه دفعه یه نفر موهاش رو میکشه، انگار یه دست نامرئی پشت سرش بود. به سرعت برمیگرده و انتظار داشته که کسی پشت سرش باشه، اما هیچ کس اونجا نبوده. چند هفته بعد وقتی که لورن پیش یکی از دوستاش توی خونه بوده، متوجه میشه که سگش داره رفتارهای عجیب و غریب میکنه و هر تغییر مسیر میداده و انگار یه چیزی میداده که هیچ کس نمیتونسته ببینه. متوجه میشه که سگا کنار پنجره روبروی حیاط خلوت انگار یه چیزی حس کرده. از اونجایی که لورن بیرون خونش یک دوربین مداربسته کار گذاشته بوده، میره ببینه که چی بیرون باعث شده که سگاشو آشفته کنه. بچه‌ها ببینید، درست توی حیاط خلوتش لابلای درخت‌ها یه موجودی ظاهر میشه، جلو و عقب میره و بعد ناپدید میشه. اصلا شبیه یه آدم نیست. بدنش نیمه شفافه. یکم شکل میگیره، جامد میشه و بعد دوباره حالت شفاف خودش میگیره. لورن وقتی که اینو میبینه واقعا میفهمه چه خونش رو تسخیر کرده و از شدت وحشت زدگی شروع به گریه میکنه. این ویدیو از یک دوربین مداربسته هستش و اینجا هم جایی هستش که یه آقایی داره تتو میزنه. حالا بیاید بریم ببینیم چی ثبت دوربین شده. بدون هیچ هشداری چند تا وسیله یه دفعه از قفسه کتاب سر می‌خورن و روی زمین میافتن. هیچکس نزدیک اون وسایل نایستاده بود که بهش دست بزنه. همزمان با پراکنده شدن اشیا، یکی از اونا به مردی که روی صندلی نشسته و منتظر خالکوبی رو انجام بده برخورد میکنه. اون کمی تکون میخوره و سرش رو بالا میاره و بعد سعی میکنه وسیله ها رو برگردونه توی قفسه. اگر با دقت نگاه کنید به ریاکشن آقا، انگار که قبلا هم این اتفاق براش افتاده. خیلی تعجب نمیکنه، حتی یه لبخند هم میزنه. این ویدیو از یک دوربین امنیتی توی یک سوپرمارکت در کنگون هستش. البته این دوربین مداربسته توی پارکینگ این سوپرمارکت هستش. محوطه پارکینگ کاملا خالیه و نگهبانی که مراقب بوده داشته تلویزیون رو نگاه میکرده و دوربین چک میکرده که متوجه همچین چیزی میشه. ببینیم. همونطور که میبینید این ویدیو کیفیت نداره، درست برای 9 سال پیشه و به تازگی آپلود شده. حالا کاری به کیفیتش نداشته باشیم، چیزی که ثبت دوربین شده واقعا ترسناکه. انگار یه نفر هستش که کاملا شفافه، از جنس دوده و به حالت خمیده داره راه میره. این ویدیو از یک مادر و دختر هستش که خواستن با دوربین دید در شب بیان بیرون خونه‌شون رو دید بزنن. اونا میرن بیرون و قصدشن از حومه آروم و نزدیک خونه‌شون فقط عکس بگیرن. چیزی که ضبط میکنه اونو عمیقا نگران کرده. ببینید.
something moving there. No, there's a motorcycle. See? I don't see nothing down there. Can't be the motorcycles, honey. There's another sparkle. You see what I'm What's saying? that? What is that? Tree. No. You moved it, right? Right there. See it? Uh-huh. Look. There's nobody there. I can't see. Look. Isn't it those people? Can't be. There's nobody. Not up in the trees. There's nobody down there no more. See? همچنین که دوربین به آرومی در یک میدون وسیع و باز حرکت میکنه، حرکت ضعیفی توی دوردست‌ها ظاهر میشه. حالا اگه با دقت نگاه کنید می‌بینید مثلا بدنش کاملا شکل نمیگیره، انگار یه پیکر رنگ پریده‌ای از مه که روی چمن و شناوره. آهسته و سنجیده از این ور به اون ور میره و مطمئنه که زیر نظره. منظورم موجود هستش. توی ویدیو گفته شده بود که مادر و دختر دارن با هم پچ پچ میکنن. اما همونطور که شنیدید انگار 3 نفر هستن که دارن با هم دیگه صحبت میکنن. حالا مهم نیست، ولی هر چیزی که هست قشنگ یه نفرشون توی دوربین داره میبینه و اون 2 نفر نمیبیننش. زمانی که فقط توی دوربین نگاه میکنن اونو میتونن ببینن. بعد از پایان کلیپ مادر توضیح میده که دهه‌ها پیش یک مزرعه قدیمی در اون زمین قرار داشته. آتیش میگیره و خانواده‌ای که توی اونجا زندگی میکرده رو با خودش میبره. برخی معتقدن که اون چیزی که اون شب دستگیر شده ممکنه ارواح کسایی باشه که هرگز جایی رو که زمانی خونشون بوده ترک نکردن. اما نظر شما چیه؟ یه کاربر ردیت که به تنهایی توی آریزونا زندگی میکنه 2 تا عکس رو آپلود میکنه توی ردیت. یه شب اون تا دیر وقت بیدار بوده و نمیتونسته بخوابه. توی اتاق نشیمن خودش مشغول تماشای تلویزیون میشه. اما یه دفعه احساس میکنه یه چیزی کف اتاق داره راه میره. صدای جیرجیر روی تخته‌های کف راهرو میومده. اولش فکر میکنه ممکنه گربه‌اش باشه که داره اونجا پرسه میزنه، اما صدا برای اینکه یه گربه باشه خیلی سنگین بوده. اون بلند میشه تا بررسی کنه و به راهروی تاریک نگاه میکنه. هیچ چیزی اونجا نیست. اون به اتاق نشیمنش برمیگرده، اما حالا یه چیز متفاوت احساس میکنه. اون نمیتونه این حس رو که تنها نیست رو از خودش دور کنه. مدتی بوده که اون مشکوک بوده که خونش ممکن جن زده شده باشه و شنیده بوده که گاهی اوقات ارواح در دوربین ظاهر میشن، حتی زمانی که با چشم غیر مسلح قابل مشاهده نیستن. بنابراین تصمیم میگیره تا اونو امتحان کنه. تلفن خودش رو بالا میاره و از راهرو عکس میگیره. اولش این عکس طبیعی به نظر میرسه، اما بعد از نگاه دقیق متوجه میشه که چیزی توی لبه یه چارچوب ایستاده. وقتی تصویر روشن‌تر میشه واضح‌تر میشه. چیزی که به نظر میرسه چهره‌ای با چشمان سیاه فرو رفته و دهانی باز هستش و از تاریکی انگار به اون خیره شده. شب این شخص نمیخوابه و انقدر عصبیه که نمیتونه اصلا از اتاق نشیمن بره. اون توی همون نقطه یه عکس دیگه میگیره، این بار توی روز، برخلاف عکس قبلی. هیچ نشونه ای از چیزی که اون چهره عجیب توی شب دیده بوده اونجا نیست. هیچ چیزی توی راهروشون نیست. بنابراین هر چیزی که توی شب اونو داشته تماشا میکرده یه تاریکی ظاهر شده بوده. حالا به نظر شما اون چی بوده؟ خب دوستان بریم سراغ یه ویدیو که متعلق به هوش مصنوعیه. یه خانمی به اسم آرام یه عکس از خودش داره و اونو میخواد بده به هوش مصنوعی که براش متحرکش کنه. حالا با دیدن این ویدیو بهتر میفهمید که کدوم ویدیوها واقعیه و کدوم ویدیوها واقعی نیست. نگاه کنید، این خانمی عکس رو داده به هوش مصنوعی. حالا تحرکات این خانم نگاه کنید چقدر لگ داره. ولی موضوع اصلی اصلا این نیست. گفتم حالا این نکته رو بهتون بگم. عکسی که فقط زن جوان حاضر در اتاق رو نشون میداد تبدیل به یک ویدیویی از حرکات اون شد که انگار داره میرقصه. تا اون لحظه همه چیز عادی بود. جزئیات نگران کننده پشت سرش بوده. شخصی توی اتاق قدم میزنه، انگار توی همون لحظه زمانی که داشته عکس میگرفته اونجا بوده.
این فقط یا یه اشکال از برنامه است یا یک خطای پردازشی. این زن ادعا میکنه کسی که صحنه ظاهر شده رو میشناسه. به گفته اون این سیلوئت خیلی شبیه پدر بزرگش بوده. برای مقایسه فیلم زنده بودن پدر بزرگش رو میذاره. خب حالا توی اون تایم مثلا این خانم تنها بوده دیگه، پدر بزرگش هم فوت کرده بوده. حالا میگه نمیدونم مشکل هوش مصنوعیه که همچین چیزی رو ثبت کرده یا واقعا روح پدر بزرگم اونجا بوده، توی اون تایم ثبت تصویر شده بوده. این ویدیو از شخصی به نام لونا. اون یه مغازه کوچیک داره توی شهری توی شمال انگلستان. این مغازه جواهرات و کریستال‌های مختلف می‌فروشه. قراره که یه مکان آرامش بخش باشه و پر از انرژی مثبت. اما صاحب مغازه یه سری چیزا تجربه کرده که نشون میده توی این مغازه اتفاقات ماورایی داره میفته. به گفته اون اجسامی رو دیده که خودشون دارن حرکت میکنن زمانی که مغازه خالی بوده و یه سری صداهای غیر قابل توضیح میشنیده و حس غریب به یقین داشته که این اتفاقات ماوراییه. حالا این اتفاقات خیلی زیاد توی انبارش میفته. اون با یک گروه جستجوگر توی بریتانیا تماس میگیره به این امید که بتونن بیان توی اونجا و براش تحقیق کنن ببینن چه موجودی اونجاست، میتونن اون موجود رو از اونجا بیرون کنن یا نه. حالا بیاید بریم ببینیم چی ثبت دوربینشون شده. Okay, so down here I'm picking up on a young girl in this, well, a young lady I'm going to say in this corner. I feel she's maybe about 12, 13-year-old. She gives me really bad nausea because often I do pick up physically how they pass. And I just feel really nauseous with her and I feel... بچه نگاه کنید، یکی از اون محققا برمیگرده عقب چون یه نفر موهاشو گرفته کشیده. حالا وقتی با دقت نگاه میکنی بچه صورتش خیلی اصلا عجیب و غریب شد، انگار خیلی ترسناک شد. هرچند که توی ویدیو بهش اشاره نشده بود که لبخند شیطانی داره میزنه، ولی هم موهاش کشیده شد همزمان، هم صورتش یه حالت وحشتناکی به خودش گرفت. اینا توی انبار مغازه جواهر فروشی هن و انگار یه چیز نامرئی داره از کنار این خانم رد میشه. به نظر شما این چیه؟ حالا دیگه این خانم که صاحب مغازه هستش میدونه که واقعا ملکش جن زده هستش و معلوم هم نیست که اینا تونستن کاری بکنن یا نه. این ویدیو از شخصی به نام تریناست که ساکن فلوریدا هستش. اون در حال قدم زدن توی محله خودش بوده و داشته از یک خونه متروکه قدیمی از کنارش عبور می‌کرده. این خونه قبلا متعلق به یک خانواده به نام مارتین بوده و اونجا یک فاجعه وحشتناک رخ داده بوده و اونجا خالی از سکنه شده. مردم محلی میگن این خانواده توی یک شرایط خیلی بدی فوت کرده. توی اون زمان همسایه‌ها شنیدن صداهای شبیه گریه از ملک می اومده و حتی چهره‌هایی پشت پنجره دیدن. وقتی ترینا داره از اون کنار رد میشه توجهش به یک پنجره جلب میشه. گوشی رو برمی‌داره و این فیلم رو میگیره. بریم ببینیم. Haunted, Panama City, Florida, my first book. And I'm just driving by randomly. Look in the window. Please, somebody tell me you see what I'm seeing. A child. He supposedly, maybe, we're not sure. Stories have changed over the years. Man went crazy and killed his entire family after finding out his wife was cheating with a servant. A servant on a tree that used to be in the front yard that the hurricane took out. But the stories are that the children can be seen. I see a kid. به نظر میرسه یه چهره پشت پنجره هست و شبیه یه کودکه. ترینا میگه این خونه کاملا خالیه و مطمئنه که یکی از بچه‌های مارتین هنوز روحش توی اون مکانی که این فاجعه رخ داده هستش. حالا به نظرتون واقعا اون روحه یا یک موجود ماوراییه که اونجا ساکن شده؟ این ویدیویی که قراره ببینید به راحتی میتونم بگم یکی از عجیب‌ترین و مرموزترین ویدیوهایی هستش که تا کنون ضبط شده. همه چیز از زمانی شروع میشه که زنی به نام آنجلا یک ویدیو از بچه برادرش میگیره. زمانی که برادرزادش داشته صبحانه میخورده این خانم سعی میکنه یه ویدیوی یادگاری ازش بگیره
چون به نظرش خیلی بامزه می اومده اون صحنه‌ای که داره شیرینی میخوره. یه ویدیوی کوتاه رو میگیره اما همزمان یه چیز غیر عادی ثبت میشه. ببینیم. Oh my God, what is that? Oh my God, what is that? Oh my God, what is? یه شی یا یه چیز عجیبی که خیلی قد بلندی هم داره میاد از اونجا عبور میکنه. بچه‌ها قشنگ مشخصه یه لامپ اونجاست. وقتی این موجود میاد رد میشه انقدر سیاهه که انگار لامپ خاموش میشه، در صورتی که خاموش نمیشه ها، میاد جلوی نور رو میگیره. دقیقاً یادمه یه ویدیو شبیه همین رو توی کانالم گذاشتم که یه موجود قد بلند سایه‌ای میاد از جلوی نور رد میشه که انگار برای چند ثانیه اون نور قطع میشه، در صورتی که اصلا قطع نمیشه، اون سایه سیاه میاد جلوش رو میگیره. یه تولید کننده محتوا که به خاطر انتشار ویدیوهای شکار شناخته میشه معمولا همه چیز رو با دوربین حرارتی ثبت میکنه. فیلمای اون معمولا حیواناتی رو نشون میده که توی تاریکی حرکت میکنن و اون میاد از طریق دوربین حرارتی گرمای بدنشون رو ثبت میکنه. کایوت‌ها، گوزها و سایر گونه‌هایی که فقط از طریق گرمای بدنشون که توسط دستگاه ثبت میشه قابل مشاهده هستن. اون توی کانالش هرگز بر موضوع وحشت و ترس اصلا تمرکز نکرده و فقط داره به مشاهده حیات وحش توی شب تمرکز کرده بوده. توی شب عادی اون مثل خیلی وقتهای دیگه در جنگل مشغول فیلمبرداری بوده. جنگل ساکت و دوربین منطقه رو برای یافتن هر گونه نشونه‌ای از حرکت بررسی می‌کرده. همون موقع بوده که یه چیز غیر منتظره روی دوربینش ثبت میشه. در دل تاریکی تصویر حرارتی به وضوح یه چیز شبیه به شخصی رو نشون میده. در میون درخت‌ها داره قدم میزنه. اون یه حیوان نیست. شکل و حالت بدنش و حرکاتش همه نشون از یک حالت انسانی داره، اما اون به تنهایی تو عمق جنگل داره قدم میزنه. شاید اصلا این موجود ماورائی نباشه، انسان باشه، ولی خیلی بعیده، چون تمام شکارچی‌ها توی این منطقه میان و دیدن یه آدم، اونم بدون اینکه اصلا اونجا مسیری باشه برای آدما، این ویدیو رو ترسناک میکنه. حتی هیچ اردوگاهی هم اونجا نبوده.